سلام. تا حالا شده ساعتها حتی روزها برای ساختن یه ویدیوی عالی وقت بذارید، با کلی هیجان آپلودش کنید و بعد هیچی. انگار که ویدیوتون نامرئی شده. این حس واقعا ناامید کننده است. اما اگه بهتون بگم موفقیت در یوتیوب ربطی به شانس نداره، بلکه یه فرمول 2 مرحله‌ای خیلی ساده داره که امروز قراره با هم یادش بگیریم، چی؟ میدونم خیلی‌ها فکر میکنن موفقیت تو یوتیوب یه راز بزرگه یا باید الگوریتم پیچیده‌اش رو هک کرد، اما واقعیت اینه که کل رشد کانال شما به 2 اهرام خیلی قدرتمند بستگی داره. فقط 2 کلید که اگه یاد بگیرید چطور درست ازشون استفاده کنید، میتونید درهای موفقیت رو برای خودتون باز کنید. آره، به همین سادگی. یه فرمول ساده اما فوق‌العاده قدرتمند. بیایید با همین 2 کلید رو باز کنیم و ببینیم دقیقاً چطور میتونید ازشون برای ترکوندن کانالتون استفاده کنید. آماده اید؟ خب، پس بریم سراغ کلید اول. خب، کلید شماره 1. ببینید، قبل از اینکه کسی حتی 1 ثانیه از اون محتوای فوق‌العاده‌ای که ساختید رو ببینه، باید یه کار خیلی ساده ولی حیاتی رو انجام بده. روی ویدئوی شما کلیک کنه. مطلقاً همه چیز از همین نقطه شروع میشه. این معیار یه اسم فنی داره، نرخ کلیک یا همون CTR. به زبون خیلی ساده یعنی چی؟ یعنی از بین تمام کسایی که یوتیوب ویدیوی شما رو بهشون نشون میده، چند درصدشون واقعاً وسوسه میشن و روش کلیک میکنن. این عدد مثل یه کارنامه به شما میگه که عنوان و تامنیلتون چقدر جذاب و گیراست. حالا قدرت واقعی CTR رو اینجا میبینید. فرض کنید یوتیوب ویدیوی شما رو به 10,000 نفر نشون میده. اگه تامنیل عنوانتون معمولی باشه، شاید 200 نفر کلیک کنن. اما اگه یه عنوان و تامنیل عالی داشته باشید، این عدد میتونه راحت به 800 نفر یا حتی بیشتر برسه. این یعنی 4 برابر مخاطب بیشتر، فقط و فقط با بهینه‌سازی اولین برخورد. CTR بالا مثل یه آهنربای قوی عمل میکنه. خب چطوری میتونیم این عدد رو ببریم بالا؟ خیلی هم سخت نیست. کلاً 2 کار اصلیه که باید انجام بدید. اول، یه تامنیل چشم نواز و واضح طراحی کنید که از بین کلی ویدیوهای دیگه چشم مخاطب رو بدیره. دوم، یه عنوانی بنویسید که اونقدر کنجکاو کننده و جذاب باشه که مخاطب نتونه نادیدش بگیره. بذارید یه مثال عملی بزنیم که کامل جا بیفته. فرض کنید یه ویدیو در مورد طراحی لوگو ساختید. تامنیل شما باید یه لوگوی خفن و حرفه‌ای رو نشون بده که نتیجه نهایی کار رو به رخ بکشه. عنوانتون هم باید دقیق و کاربردی باشه. مثلا آموزش طراحی لوگو از صفر تا حرفه‌ای. این ترکیب به مخاطب دقیقاً میگه که قراره چی یاد بگیره و بهش اطمینان میده که کلیک کردن روی این ویدیو ارزشش رو داره. بسیار خوب. شما کلیک رو گرفتید. عالیه. تبریک میگم. ولی کار اینجا تموم نمیشه. راستش رو بخواید این تازه نصف ماجراست. چالش اصلی حالا شروع میشه. باید بتونید اون بیننده‌ای که به سختی جذبش کردید رو پای ویدیو نگه دارید. اینجاست که کلید دوم وارد بازی میشه. حفظ مخاطب یا audience retention. این عدد به ما میگه که مردم به طور متوسط چند درصد از ویدیوی شما رو تماشا میکنن. سوال اینه، آیا فقط چند ثانیه اول رو میبینن و میرن یا نه تا آخرش با شما همراهی میکنن؟ این نشون میده که محتوای شما واقعاً به قولی که توی عنوان دادید عمل کرده یا نه. و این موضوع یعنی موندن مخاطب فوق‌العاده برای یوتیوب مهمه. چرا؟ چون وقتی مخاطب‌ها زمان زیادی رو صرف دیدن ویدیوی شما میکنن، در واقع دارن با رفتار خودشون به الگوریتم یوتیوب سیگنال میدن که هی، این ویدیو کارش درسته، این محتوا ارزشمنده. نتیجهش چیه؟ یوتیوب هم ویدیوی شما رو به آدم‌های خیلی بیشتری پیشنهاد میده. خب چطور میشه مخاطب رو تا آخر ویدیو نگه داشت؟ چند تا ترفند سریع و کاربردی هست. اول از همه یه قلاب قوی‌مند تو همون 3 ثانیه اول داشته باشید که مخاطب رو میخکوب کنه. دوم، تدوین سریع و پویا داشته باشید تا حوصله‌اش سر نره. سوم، از گرافیک و تصاویر مرتبط استفاده کنید تا مفاهیم رو بهتر نشون بدید. و چهارم، باهاشون حرف بزنید، ازشون سوال بپرسید تا ذهنشون درگیر بشه. خب، تا اینجا 2 کلید اصلی رو شناختیم، جذب کلیک یا همون CTR و نگه داشتن بیننده یا AR. هر کدوم به تنهایی مهمن، اما جادوی واقعی میدونید کجاست؟ وقتی که این 2 با هم و در هماهنگی کامل کار میکنن. ولی یه سوال خیلی مهم پیش میاد. چی میشه اگه فقط یکی از این کلیدها رو داشته باشیم؟ مثلا یه عنوان و تامنیل فوق‌العاده جذاب داشته باشیم ولی محتوامون ضعیف باشه. یا برعکس، یه ویدیوی بی‌نظیر بسازیم که هیچ کس روش کلیک نکنه.
این جدوله قشنگ همه چیز رو توضیح میده. اگه هم CTR و هم AR بالا باشن شما برنده شدید. این ترکیب ایدئاله. اما اگه CTR بالا باشه ولی محتواتون ضعیف باشه، AR پایین، شما یه تله کلیک بیت ساختید. مردم میان نامید میشن و سری میرن و این به کانال شما آسیب جدی میزنه. اگه محتوای عالی دارید، AR بالا، ولی عنوان و تامنیلتون ضعیفه، CTR پایین، شما یه جواهر پنهان دارید که هیچکس پیداش نمیکنه. و خب بدترین حالت هم اینه که هر دو ضعیف باشن. پس مهمترین درسی که از این ماجرا میگیریم اینه: قولی که به عنوان و تامنیلتون میدید، یعنی همون CTR، باید دقیقاً با چیزی که توی ویدیو تحویل میدید، یعنی AR، مطابقت داشته باشه. هماهنگی بین این دو کلید رشد پایدار و واقعی در یوتیوبه. خیلی خوب، حالا که این فرمول دو کلیدی رو بلد شدید و دیدید که این دوتا چطور با هم کار میکنن، وقت عمله. بیاید ببینیم قدم بعدی شما برای رشد کانالتون باید چی باشه. پس نقشه راه شما اینه، خیلی ساده. برای گرفتن کلیک، تمام تمرکزتون رو بذارید روی طراحی تامنیل و نوشتن عنوان. برای نگه داشتن مخاطب، محتوای شما باید از ثانیه اول تا آخرش جذاب و پویا باشه. اما کلید نهایی هماهنگیه. همیشه یادتون باشه این دوتا مثل دوتا بال یه پرنده هستن. برای پرواز به هر دوشون نیاز دارید. و حالا یه سوال برای خود شما. با توجه به وضعیت فعلی کانالتون، اگه قرار باشه فقط روی یکی از این دو کلید تمرکز کنید، کدوم رو انتخاب می‌کنید؟ تقویت کلید اول یعنی جذب کلیک بیشتر، یا تقویت کلید دوم یعنی نگه داشتن بینندگانی که همین الان دارید؟ جواب شما به این سوال مسیر رشد آینده کانالتون رو مشخص می‌کنه.